به نام خداوند جان و خرد. درود گرم و جوشان ما را بپذیرید، همزبان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار شصتم شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی، داستان آگاه شدن مهراب از کار دخترش. بیامد ز درگاه مهراب شاد، کزو کرده بود زال بسیار یاد. گرانمایه سیندوخت را خفته دید، روحش پژمرده دلش آشفته دید. بپرسید و گفتش چی دیدی بگوی، چرا پژمردت دو گلبرگ روی. چنین داد و پاسخ به مهراب باز، که اندیشه اندر دلم شد دراز. از این گنج آباد این خواسته، وز این تازه اسپان آراسته. از این کاخ آباد و این بوستان، از این کامگاری دلی دوستان. وز این ریدکانی سپهبد پرست، وز این باغ این خسروانی نشست. وز این چهره و سرو بالای ما، وز این نام و این دانش و رای ما. بدین آبداری و این راستی، زمان تا زمان آیدش کاستی. به ناکام باید به دشمن سپرد، همه رنج ما باد باید شمرد. یکی تنگ صندوق از این بهر ماست، درختی که تریاک او زهر ماست. بکشتیم و دادیم آبش برنج، برآویختیم از برش تاج و تخت. بکشتیم و دادیم آبش برنج، برآویختیم از برش تاج و گنج. چو بر شد به خورشید و شد سایه‌دار، به خاک اندر آمد سری مایه‌دار. بر این است انجام فرجام ما، ندانم کجا باشد آرام ما. به سیندوخت مهراب و گفت این سخن، نو آوردی و نو بکردی کهن. سرای سپنجی بر اینسان بود، یکی خوار و دیگر تان آسان بود. یکی اندر آید دیگر بگذرد، کی دیدی که چرخش همه نشکرد. به تنگی دل غم نگردد دیگر، بر این نیست پیکار و با دادگر. بدو گفت سیندوخت کین داستان، بروی دیگر برنهد راستان. چگونه توان کردن از تو نهان، چنین راز و این کارهای گران. خرد یافته موبدی نیک بخت، به فرزند زد داستان درخت. زدم داستان تا ز راه خرد، سپهبد به گفتار من بنورد. فرو برد و سرو را داد هم، به نرگس گل سرخ را دادنم. که گردون نه زانسان همه بگذرد، که ما را همه باید ای پرخرد. چنان دان که رودابه پوری سام، نهانی نهادست هر گونه دام. ببردست روشن دلی او ز راه، یکی چارمان کرد باید نگاه. بسی دادمش پند سود نکرد، دلش خیره بینم دو رخساره زرد. چو بشنید و مهراب بر پای جست، نهاد از بری دسته تیغ دست. تنش گشت لرزان و روح لاجورد، پر از خون جگر لب پر از باد سرد. همه گفت رودابه را رود خون، بریزم بروی زمین هم کنون. چو آن دید سیندوخت بر پای جست، کمر کرد بر گردگاهش دو دست. چنین گفت
کز کهتر اکنون یکی سخن بیشنو گوش دار اندکی. وز آن پس همان کن که رای آیدت بران رو که دل رهنمای آیدت. بپیچید و انداخت او را به دست خروش برآورد چون پیلی مست. همه گفت چون دختر آمد پدید ببایستمش در زمان سر برید. نکشتم نرفتم به راه نیا کنون ساخت بر من چنین کیمیا. پسر کو ز راهی پدر بگذرد دلیرش ز پشت پدر نشمرد. یکی داستان زد بر این بر پلنگ برآنگه که در جنگ شد تیز چنگ. مرا کارزار است گفت آرزوی پدر از نیا همچنین داشت خوی. نشانی پدر باید اندر پسر روا باشد در کمتر آرد هنر. همم بینی جان است و هم جای ننگ چرا باز داری سرم را ز جنگ. اگر سام یل با منوچهر شاه بیابند بر ما یکی دستگاه. ز کابل برآید به خورشید و دود نماند بر این بوم کشت و درود. چنین گفت سیندوخت کی پهلوان از این در مگردان به خیره زبان. کز این آگهی یافت سامی سوار به دل ترس و تیمار چندین مدار. و از گرگساران بدین گشت باز کشاده شده است این سخن نیست راز. چنین گفت مهراب کی ماه روی سخن هیچ با من به کژی مگوی. چنین خود کی اندر خورد با خرد که مر خاک را باد فرمان برد. مرا نیستی دل بر این دردمند اگر ایمنی یافتی از گزند. ز زال گرانمایه داماد به نباشد همه داند از کیخ و مه. کی باشد که پیوند سام سوار نخواهد از اهواز تا قندهار. بدو گفت سیندوخت کی سرفراز به گفتار کژی مبادم نیاز. گزندی تو پیدا گزندی من است دلی دردمندی تو بندی من است. چنین است و این بر دلم شد درست همین بود گمان مرا از نخست. کزان گونه دیدی مرا دردناک به غم خفته شادی ز دل رفته پاک. اگر باشد این نیست کاری شگفت که چندین بداندیشه باید گرفت. فریدون به سروی یمن گشت شاد جهانجوی دستان همین کرده یاد. که از آتش و آب و از باد خاک شود تیره روی زمین تابناک. بیاورد پس پاسخی نامه پیش ورا گفت هوش کن از این کام خویش. هر آنگه که بیگانه شد خویش تو بود تیره روی بداندیش تو. به سیندوخت مهراب بسپرد و گوش دل پر ز کینه سر پر ز جوش. به سیندوخت فرمود پس نامه دار که رودابه را خیز و نزد من آر. بترسید سیندوخت از آن شیر مرد که رودابه را اندر آرد به گرد. بدو گفت پیمانت خواهم نخست که او را سپاری به من تندرست. وزان چون بهشتی بر این گلستان نگردد تهی روی کابلستان. یکی سخت پیمان ستود زو نخست
بچاره دلش را ز کینه بشست، زبان داد سیندوخت را نامجوی، که رودابه را بد نیارد بروی. بدو گفت بینگر که شاه زمین، سر از ما کند زین سخن پر ز کین. چو بشنید سیندوخت سر پیش اوی، فرو برد بر خاک بنهاد روی. بری دختر آمد پر از خنده لب، گشاده رخی روزگون زیر شب. همه مژده دادش که جنگی پلنگ، ز گور ژیان کرد کوته جنگ. کنون زود پیرایه بگشا ز روی، به پیش پدر شو بزاری بموی. بدو گفت رودابه پیرایه چیست، به جان سری مایه به مایه چیست. روان مرا پور سام است جفت، چرا آشکاره بباید نهفت. به پیش پدر شد چو خورشید شرق، به یاقوت زرد اندرون گشته غرق. پدر چون ورا دید خیره بماند، جهان آفرین را نهانی بخواند. بهشتی بود آراسته پرنگار، چو خورشید تابان به خرم بهار. بدو گفت که شسته مغز از خرد، به پرگوهران این کی اندر خورد. که با اهریمن جفت گردد پری، که نه تاج بادد نه انگشتری. گر از دشت کهتان یک مارگیر، شود موگ ببایدش کشتن به تیر. چو رودابه این از پدر بشنوید، دلش گشت پرخون رخش شنبلید. سپه میژه بر نرگسان دژم، فرو خوابنید و نزد هیچ دم. پدر دل پر از خشم و سر پر ز خشم، پدر دل پر از خشم و سر پر ز چنگ. همه گشت غوران بسان پلنگ، سوی خانه شد دختری دل شده، روحانی میسفر به خون آژده. به یزدان گرفتند و هر دو پناه، همان دل شده ماه و هم پیشگاه.